سلام، با خبرهای این ساعت تولو و شبکه جهانی تولو نیوز خوش آمدید. امروز چهارشنبه 24 ماه میزان سال 1392 هجری خورشیدی و 16 ماه اکتبر سال 2013 میلادی است. در نخست سرخط مهمترین خبرها، استفاده ابزاری از نسخه های قرآن کریم در حمله دیروز بر والی لوگر، نگرانی ها از خرید و فروش کارت های رایدهی در کشور، نیاز جدی به حضور در از مدت نظامیان خارجی در افغانستان، خواست بریتانیا از ایران برای استفاده از دور تازه گفتگوهای هسته‌ای و خواست مسئولان برد شهر جدید کابل از رئیس جمهور. مشروع خبرها، مواد انفجاری در حمله دیروز بر جان والی لوگر در نسخه های قرآن کریم جابجا شده بود. در یک خبرنامه دفتر رسانه های ریاست عمومی امنیت ملی آمده است که بر بنیاد بررسی های نخستین، هراس افگران خلاف آموزه های اسلام در مقدس ترین مکان به کتاب مقدس مسلمانان به حرمتی کردند و در حمله بر ارسلان جمال ولی پیشین لوگر مواد انفجاری را در نسخه های قرآن کریم جابجا کرده بودند. این حمله با واکنش تند سازمان ملل متحد و ایالات متحده آمریکا نیز روبرو شده است. گیتی محسنی گزارش می دهد. ریاست عمومی امنیت ملی می گوید که انفجار بامداد روز سه‌شنبه در یکی از مسجدهای شهر پلالم مرکز ولایت لوگر که باعث کشته شدن ارسلان جمال ولی این ولایت و زخمی شدن 15 غیر نظامی شده است، مواد انفجاری آن در نسخه های قرآن کریم جا بجا شده بود. در یک خبرنامه این ریاست آمده است که بررسی های نخستین نشان میدهد اراس افغانان برخلاف احکام دین اسلام و تمام موازینه بشری با انجام بزرگترین بی‌حرمتی به اماکن مقدس و قرآن کریم مواد انفجاریه را جابجا کردند. در همین حال این رویداد واکنش برخی از کشورهای جهان را به همراه داشت. سخنگوی سازمان ملل متحد در کابل با نیکویش این حمله میگوید که این یک حمله غیر انسانی است که اراس افغانان در روزهای عید جانهای مردم بیگناه را میگیرند. وی میافزاید که سازمان ملل متحد بارها از مخالفان مسلح دولت خواسته است که در روزهای خوشی دست از کشتن شهروندان بکشند و روزهای خوشی مردم را به غم مبدل نسازند. یک بار دیگر شما در روز عید شاهد یک حمله تروریستی بودیم که متاسفانه جان آقای ولی لوگر جناب ارسلان جمال گرفت و یک تعداد دیگه هم در جریان زخمی شدند. ای در داخل مسجد بود و در حال که نمازگزارا در اونجا همگیشان حضور داشتن و یک روز است که در حقیقت باید روز خوشی و برادری و دوستی باشد که به خشونت تبدیل شد. در همین حال سفیر ایالات متحده آمریکا در کابل نیز این حمله را نیکویش میکند. کشته شدن ارسلان جمال در روز نخست عید یک عمل قابل نکوهش است. دغه ناروا عمل چې هر چا کړی ده، دا ز په کلکه سره غندم. دا دی اسلام ضد عمل ده، دا د افغانیت ضد عمل. ارسلان جمال دیروز پیش از نماز عید در یکی از مسجدهای شهر پلالم مرکز ولایت لوگر در انفجار کشته شد. کارت‌های رایدهی در کشور خرید و فروش می شوند. کمیسیون مستقل انتخابات با ابراز این مطلب از فروش کارت‌های رایدهی سخت نگران است و این کار را در کنار ناامنی ها بزرگترین چالش در برابر انتخابات پیش رو می داند. این کمیسیون می گوید که بزرگان قوم و برخی از زورمندان از نفوذی که در میان مردم دارند کارت‌های رایدهی را از مردم می خرند و در برخی حالات با کارگیری از زور کارت‌های مردم را می گیرند. شکیلا ابراهیم خیل گزارش می دهد. خرید و فروش کارت‌های رایدهی در بخش‌های از کشور در کنار ناامنی ها چالش جدی دیگر فرارای برگزاری انتخابات. کمیسیون مستقل انتخابات از آغاز فروش کارت‌های رایدهی در کشور به ویژه در بخش‌های شرقی سخت ابراز نگرانی می کند. این ولایت ننگرهار است. در این ولایت کسانی هستند که ده ها کارت رایدهی را از روستاها به بهای 250 تا 300 افغانی خریدند و این کارت ها را دوباره می فروشند. دلتا راجی کسان هر وقت راجی دره 500 زر چیزو پر جور شو سراغ اخلی.
پیش هر وقت راضی دا کارتون زر 1500 هر سو مای اخلی دلتا راضی کس. شورای ولایتی ننگرهار و برخی از باشندگان این ولایت نیز از فروش کارت‌های رایدهی نگران هستند. په ننګرهار او یو تعداد نورو ولایتو کې دا د کارتونو کې په خرڅلاو کې د کارتونو په راټولولو کې پیسې تبادله کیږي، دا خپله د فساد لپاره زمینه رامنځته کوي. موږ د حکومت نه او د انتخاباتو د کمیسیون نه دا غوښتنه ده چې د تیرو انتخاباتو په څیر انتخابات ونه شي، پاک او شفاف انتخابات وي، ځکه چې تیرو دوره کې موږ په خپلو سترګو ولیده چې خلکو لا زر روپۍ په یو کارت باندې ورکول کېدي او تلو دننه یې وټونه اچوله. کمیسیون مستقل انتخابات با تایید آغاز فروش کارت‌های رایدهی در بخش‌های از کشور میگوید که در این کار بزرگان قوم و بزرگان روستاها دست دارند. امنیت یک چالش بسیار بزرگ بر ما فعلا نیست، اما نفوذ سران قومی بیشتر بر ما چالش دار است و دلیل از این که اونا میرن از مردم کارت میخرن، افراد ما را پول میتن، به کارهای منفی تشویقشان میکنن که خودش برای ما را سخت نگران ساخته و ما انشاءالله در 3 ماه 4 ماه آینده که به انتخابات مانده طبعا ما تدابیر شدید خود خواهد گرفتیم. کمیسیون مستقل انتخابات از بزرگان قوم و ملک های روستاها میخواهد تا از خرید کارت های رایدهی و تشویق کارمندان کمیسیون مستقل انتخابات به تخلف ورزی دست بکشند. یک حرکت دموکراتیک است، در صورتی که اونا میخواین مردم تشویق بکنن به نفع یک کاندید میتونن کنن، اما نمیتونن که کارتشان ازشان بگیرن یا به ذریعه پول خریداری بکنن یا به نحوی به زور به یک شکل دیگه. مسئولان کمیسیون مستقل انتخابات ولایت ننگرهار میگویند که به تازگی کارکنان کمیسیون مستقل انتخابات را در ولسوالی ماهمندره این ولایت برکنار ساختند. به باور این کمیسیون این کارمندان فهرستای تقلبی می ساختند و کارتهای رایدهی را بر بنیاد این فهرستا به مردم می دادند. در همین حال گزارش ها می رسانند در ولایت کندز نیز کارتهای رایدهی در بدل یک خریطه برنج و یا یک خریطه کچالو فروخته می شوند. بدون شکی جرم است بر اساس قوانین افغانستان. ما امیدوار هستیم که نهادهای مربوط به خصوص کمیسیون محترم با ما همکار باشد تا در اون محلات که اینا هم معلومات دارند با پلیس شریک ساخته شود و ما بتونیم که افراد بازداشت بکنیم. در این انتخابات 27 تن برای به دست آوردن کرسی ریاست جمهوری ثبت نام کردند. بررسی مدارک نامزدان انتخابات ریاست جمهوری ادامه دارد و کارمندان کمیسیون مستقل انتخابات به روز 3 عید نیز کار خواهند کرد. حضور درازمدت نیروهای خارجی در کشور یک نیاز جدی است. شمار از اعضای شورای ملی میگویند که در حال حاضر نیروهای امنیتی به تنهایی توان تامین امنیت سراسر کشور را ندارند. از سوی هم به باور نمایندگان کشورهای همسایه به ویژه پاکستان برای ادامه جنگ در افغانستان طالبان را تجهیز و تمویل میکنند و این گروه هم هیچگاه دست از جنگ نخواهد کشید. رفیع صدیقی گزارش میدهد. خروج نیروهای خارجی پس از سال 2014 میلادی از کشور نگرانی شماری از نمایندگان شورای ملی را برانگیخته است. این نمایندگان میگویند که اگر نیروهای خارجی افغانستان را ترک کنند، مداخله های کشورهای همسایه به ویژه ایران و پاکستان افزایش خواهند یافت، زیرا پاکستان به گونه مستقیم طالبان را تجهیز و تمویل میکند. رئیس کمیسیون امنیت داخلی مجلس نمایندگان میگوید که پاکستان برای ادامه جنگ در کشور از هر گونه تلاش دریغ نمی کند. پاکستانی ها در عقب قضیه قرار دارند که از لحاظ تبلیغات سیاسی، تبلیغات مذهبی و تبلیغات که علیه دولت افغانستان میکنند کوشش میکنند نور انگیزه بتن تا بر علیه حکومت افغانستان بجنگند و اینا را تمویل و تجهیز و تسلیح هم میکنند. اگر طالبان بعد از سال 2014 زمانی که نیروهای خارجی از افغانستان خارج میشن، اگر از جنگ دست نکشن، به پروسه صلح نپیوندن، اگر واقعا مسلمان بودن خود را در او وقت ثابت نکنن، به این معناست که طالبان دیگه اصلا از یک جای دیگه تمویل میشن که خود از اینا میخوان که اسلام در جهان بدنام بسازن. از سوی هم شماری از سناتوران بدین باورند که اگر نیروهای امنیتی به گونه کامل تجهیز نشوند، دشوار خواهد بود تا صلح و ثبات در کشور تامین شود. به نظر من توانایی امنیت سرتاسری افغانستان نداره، چرا که فعلا قوای ائتلاف هم در افغانستان وجود داره، قوای امنیتی هم وجود داره، اما حالا نمیتونه که امنیت افغانستان
با همکاری قوای ائتلاف بگیره. اصلا د افغانستان حکومت او جمع نړیواله ټولنه د امنیت لپاره کار نه کوي. عملا نیروهای امنیتی افغانستان در تمام ولایات کشور در هر جای در تامین امنیت نقش بسیار مهمه اینا ایفا میکنن. خب هنوز ما هم با ناتو با جامعه جهانی در یک چارچوب منطقی روابط مستحکم با هم همکار هستیم. تا اخیر 2014 که خواست خود افغانا بوده ما از نقطه نظر تجهیزات و آموزش به حد خوب میرسیم. این نمایندگان شورای ملی تاکید میورزند وعده هایی که برای تجهیز نیروهای امنیتی به ویژه قوای هوایی از سوی جامعه جهانی داده شده است باید عملی شود تا این نیروها بتوانند در برابر مخالفان مسلح دولت ایستادگی کنند و امنیت کشور و مردم را تامین کنند. از سوی دیگر مقام های امنیتی ولایت کندهار از افزایش شمار پلیس زن در این ولایت خبر می دهند. فرمانده پلیس کندهار می گوید با میان آمدن امنیت بهتر در این ولایت از یک سال بدین سو تمایل زنان برای فعالیت در چارچوب نیروهای پلیس افزایش یافته است. اینان زنان هستند که برای تأمین امنیت ولایت کندهار به پلیس پیوستند. این زنان مانند پلیس مرد برای تأمین امنیت به جاده ها برآمدند. در اینجا دیده می شود که موترهای یک طرف جاده از سوی پلیس مرد و موترهای طرف دیگر جاده از سوی پلیس زن بازرسی می شود. داخل علاوه تنها نگاه نمی دخیل تغییر چوک نسل ولی اگر چی پیش از سوده پیش از تیش تن نست دادنش باورش داد پلیس می رنوالا دان نور کارمند و کارون پیشتی. یعنی فرزند دا یو مرګ دی الله تعالی یو ورځ تر وړي هغه د شهادت مرګ غواړو د کمبل مرګ ګرځرت نه غواړو خو خلوص په اجرا کوو معنا که ارزه زو کده مان ته زو که ارغنده ته زو په شو خپل د اسکر سره وجه په وجه روان زه خپل یو د بخیر ډیر زخم سوي ما بخیر داس بخیر د سوم چانل چې د ژوندې پات سوله انو چې نو چې جوړ سوم بیرته خپل وظیفه ته ودرنه خپل وظیفه نه فرزند چې تر وخت پر د حکومت یې ژوندې کوشش کوي نور خوندو چې موږ دغه خواهش لرو چې د خپلې خاورې خدمت وکړي نو چې یو سیاسره نه یې دا کور ته څوک ورداخل شي چې دا وظیفه اجرا کړي د کور والا معنا په دې کور کې ستا یو سیاسرې ډېر یو سیاست لري د نارینهو سره یا د خارجیانو سره اوس خو شکر خارجیانو سه موږ خپله وظیفه اجرا کوو د دې څه هیله لرو د خوندمندو څخه چې راسې دا وظیفه زموږ سره په همکاري دی اجرا کړي. در این حال فرماندهی پلیس کندهار میگوید که از یک سال بدین سو جلب و جذب پلیس زن در این ولایت دو برابر افزایش یافته است. با کندهار که دروز پر در اتیاد تن و پشاو خاکی شدینا پلیس تا او پووز نجده وقتی که در شد و جلب و جذب یاد دی پلیس تر اتاق ام زیاد سوی دی چې د مخکې کاملو خو اوس دیم ډېرې کوشش کوي پلیس د چې د پلیس سکوب ته راسي اړتیا ده ښځینه پلیسو یا د پلیس په لیک کې ډېره زیاته ده. فرماندهی پلیس کندهار میگوید که اماکنون 8 پلیس زن مصروف تأمین امنیت ولایت کندهار هستند. هرچند چالش ها در برابر پلیس زن نسبت به سالهای پیش کاهش نیافتند چنانکه در یک دو ماه اخیر دو افسر پلیس زن ولایت کندهار از سوی مردان مسلح ناشناس کشته شدند. اما با این هم زنان علاقه فراوان برای شمولیت در پلیس دارند. و رئیس اطلاعات و فرهنگ ولایت سرپل از قاچاق اثرهای باستانی در این ولایت به شدت نگران است. وی میگوید در برخی از بخش‌های باستانی ولایت سرپل کاوش‌های خودسرانه صورت می‌گیرد. رئیس اطلاعات و فرهنگ سرپل وزارت اطلاعات و فرهنگ را نیز در بازسازی مانده‌های تاریخی این ولایت به بی‌پروایی متهم ساخته است. خبرهای جهان تا چند لحظه دیگر. ادامه خبرها. بریتانیا از ایران می خواهد تا از فرصت آغاز گفتگوها با گروه 5 به اضافه 1 در ژنو استفاده کند. وزیر خارجه بریتانیا آغاز دور تازه گفتگوهای هسته‌ای ایران و گروه 5 به اضافه 1 را سودمند می داند و می گوید که تهران باید از این فرصت کار بگیرد. از سوی هم برخی از مقام‌های ایرانی نیز نتیجه روز نخست این گفتگوها را امیدوار کننده گفتند. پس از سالها مخالفت با جامعه جهانی اکنون به نظر می رسد که ایران برای حل مسئله هسته‌ای این کشور و برداشتن تحریم‌های جامعه جهانی در برابر تهران
و سوی گفتگوهای صلح‌آمیز رو آورده است. ویلیام هیگ وزیر خارجه بریتانیا میگوید که ایران باید از فرصت دور تازه گفتگوهای هسته‌ای با گروه 5 به اضافه 1 که در ژنو پایتخت سوئیس آغاز شده است استفاده کند. یک فرصت واقعی برای پیشرفت در این گفتگوها وجود دارد و من از ایران می خواهم تا از این فرصت کار بگیرد. در همین حال وزیر خارجه بریتانیا می افزاید که تصمیم گیری درباره کاهش تحریم ها در برابر ایران بر پیشرفت های این کشور با گروه 5 به اضافه 1 پیوند دارد. همزمان با این ایران نیز آغاز این گفتگوها را امیدوار کننده می داند و می گوید که طرح پیشنهادی تهران برای حل مسئله هسته‌ای این کشور با استقبال روبرو شده است. یعنی یکی از اصول ما مذاکرات به اصطلاح با محدوده زمانی هست. اونجا هم تاکید کردیم حاضر نیستیم وارد مذاکرات بازی بشیم که معلوم نیست سر و تهش کجا خواهد بود. حتما باید هم دوره مذاکراتی زمان داشته باشه، هم دوره اجرای اقداماتی که هر دو طرف باید انجام بدن باید مشخص باشه. ایران از سالها به این سو خواهان برداشتن تحریم‌های جامعه جهانی بر نفت و بخش‌های بانکی این کشور است و می‌گوید که غنی‌سازی یورانیم حق مسلم این کشور می‌باشد. اما غرب می‌گوید که ایران قصد ساختن جنگ‌افزارهای کیمیایی را دارد. و این هم چند گزارش کوتاه دیگر از جهان. در یک انفجار موتربم در سوریه 21 تن به شمول کودکان و زنان کشته شدند و چندین تن دیگر زخم برداشتند. مخالفان حکومت سوریه میگویند که این رویداد به روز چهارشنبه در ایالت درعا رخ داد. در پی درگیری‌های روان در سوریه که بیش از 2.5 سال به این سو ادامه دارند، تاکنون بیش از 100,000 تن کشته شدند. در یک طوفان شدید در سواحل اقیانوس آرام ژاپن 14 تن جان باختند و ده ها تن دیگر ناپدید هستند. مقام های ژاپنی می گویند که این طوفان که باعث بیجا شدن هزاران تن از باشندگان این منطقه شده است، در یک دهه گذشته در این کشور بی پیشی نبوده است. این مقام ها هشدار می دهند که احتمال می رود شمار تلفات برخواسته از این رویداد افزایش یابد. نیروهای ارتشی ایالات متحده آمریکا و ژاپن تمرینات مشترک نظامیشان را در غرب ژاپن برگزار کردند. در این تمرینات به شمول 150 سرباز ژاپنی، 80 نیروی دریایی آمریکا نیز حضور داشتند. آمریکا و ژاپن از سال 1981 میلادی به این سو هر سال تمرینات مشترک نظامیشان را در ژاپن برگزار می‌کنند. و بیننده های گرامی به ادامه خبرهای کشور و جهان، رویدادهای اقتصادی پس از یک وقفه کوتاه. و این هم چند خبر اقتصادی. مسئولان بورد شهر جدید کابل از ریاست جمهوری می خواهند تا اجازه عملی شدن این پروژه را بدهد. آنان می گویند بانک از 3 سال بدین سو آمادگی ها برای آغاز کار این پروژه روی دست گرفته شدند، اما هنوز هم آنان برای این کار منتظر دریافت اجازه سوی حکومت به ویژه ریاست جمهوری هستند. ذبیح الله جهانمل گزارش می دهد. پروژه شهر جدید کابل که بخش توسعه‌ای شهر موجود کابل است، در مناطق ده سبز و باریکاب عملی خواهند شد. هرچند روند ساختمان سازی در این پروژه باید 5 ماه پیش آغاز می‌شد، اما در آن زمان به سبب مخالفت شماری از باشندگان این مناطق، این کار به یک زمان نامعلوم به تأخیر افتید. اکنون مسئولان بورد شهر جدید کابل می‌خواهند تا این پروژه بیشتر به تأخیر نیفتد. فعلا ما از طرف اداره انکشاف شهر جدید کابل و بورد شهر جدید کابل هر دقیقه و هر ساعت آماده از این هستیم که کار عملی از این پروژه شروع شود و ما امیدوار از این هستیم که دولت افغانستان و بالخصوص ریاست جمهوری افغانستان برای ما امی چراغ سبز تهداب‌گذاری شهر بخیر بتن که ما کار شروع کنیم. در همین حال مسئولان این اداره می گویند با آغاز روند کار از سوی شرکت های ساختمانی در این پروژه بیشتر نیروی کار از محل جذب خواهند شد. این در حالی است که شماره از مردم می گویند هستند شماره از افرادی که چشم به غصب زمین های این پروژه دوختند و این افراد تلاش می کنند مانع پیشرفت کار این پروژه شوند.
و امروز 16 اکتبر روز جهانی غذا است. امسال روز جهانی غذا زیر نام نظام‌های پایدار غذا برای مسئولیت غذایی و تغذیه در جهان اعلام شده است. بر بنیاد آمارهای منتشر شده سوی برنامه غذایی جهان در حال حاضر بیش از 842 میلیون تن در سراسر جهان با کمبود مواد خوراک روبرو هستند. ذبیح الله جهان مل گزارش می‌دهد. برمیاد خبرنامه برنامه غذایی جهان سازمان ملل متحد که در بزرگداشت از روز جهانی غذا به نشر رسیده است، سرمایه گذاری ها در بخش مسئولیت غذایی در جهان بسیار اندک بودند. از سوی هم در این خبرنامه آمده است که در حال حاضر در افغانستان بیش از 60% کودکان به سوی تغذیه مبتلا هستند. مسئولان این برنامه بر حل کمبود غذایی در جهان و افغانستان و نیز سرمایه گذاری های بیشتر در این بخش تاکید دارند. پروگرام غذایی جهان همراه با وزارت صحت عامه و همکاران دیگر می کوشند تا به درمان سوی تغذیه حاد متوسط و جلوگیری از سوی تغذیه حاد شدید در اطفال بپردازند. ما همچنان برای مادران حامله و مبتلا به سوی تغذیه غذاهای مقوی مخصوص را تهیه می کنیم. در این خبرنامه آمده است که اگر جامعه جهانی در این بخش تنها سالانه 1.2 میلیارد دلار سرمایه گذاری کند، این کار گذشته از حل کمبودی های غذایی برای کودکان در جهان 3 برابر مفاد به دست خواهند داد. بیننده های گرامی، رویدادهای ورزشی خبرهای امشب را همکار میرسعید صدیقی تقدیمتان میکند. آقای صدیقی، خبرهای ورزشی را از بازگشت تیم ملی پاورلیفتینگ کشور از ایالات متحده آمریکا آغاز میکنیم. اما پیش از آن، باز هم خوش آمدید. تیم ملی پاورلیفتینگ افغانستان با دست آوردن 5 مدال طلا از رقابت‌های قهرمانی پاورلیفتینگ آماتورهای جهان امروز به کشور برگشت. در این رقابت‌ها خواجه فرید احمد صدیقی، علیرضا رفیع‌زاده، فواد احمدی، فرشته اسنی و زهرا کویستانی مدال‌های طلا را به نام افغانستان رقم زدند. فاروق حکیمی گزارش می‌دهد. این نخستین بار است که پاورلیفتینگ کاران کشور در رقابت‌های پاورلیفتینگ قهرمانی آماتور جهان شرکت کردند و 5 مدال طلا را در بخش های تک بنچ پرس، دتلف و اسکوات به نام افغانستان ثبت کردند. تیم آمریکا در مکان نخست قرار گرفت چون بیشترین ورزشکار آورده بود و تیم کشور کانادا در مکان دوم قرار گرفت، افغانستان سوم و چکسلواکیا چهارم، پنجم کشور روسیه قرار گرفت. مسابقات که اشتراک کرده بودیم برای کشور آمریکا و مردم آمریکا خیلی جالب بود که میگفتند ما در پلی افغان استاد هستیم و اینا افغان هستند که در مسابقات اشتراک کردند. نه تنها دیگه کشورهای جهان میتونه که مدال طلا داشته باشه، افغانستان هم با این وضع حالی که داره میتونه حائز مدال طلا باشه. گفته می شود که این رقابت ها با حضور ورزشکاران 120 کشور جهان در لاس ویگاس و آمریکا برگزار شده بودند و سرانجام با قهرمانی آمریکا پایان یافت. کانادا و افغانستان در جایگاه های دوم و سوم استادند. اینا در مجموع دو خوار ما دو مدال طلا گرفتن و سه برادر هم 3 مدال طلا که در مجموع یا 5 مدال طلا گرفتن و 126 کشور شرکت کرده بود. اما مسئولان برگزاری این رقابت ها دیدگاه های دیگری دارند. این ادامه روابط دوستانه سالهای 2011 و 2012 میلادی میان کمیته ملی المپیک افغانستان و اتحادیه ورزشکاران آماتور می باشد که بخشی از برنامه ورزشی دیپلماتیک و نظامی میان افغانستان و ایالات متحده آمریکا است. با علاوه اینکه تیم افغانستان در این رقابت ها شرکت کرده است، نمایندگان از 10 کشور دیگر نیز حضور دارند. آمریکا کشوری است که بیشترین رقابت‌های جهانی پاورلیفتینگ در همین کشور برگزار می‌شوند. چنانچه نزدیک به 15 روز پیش رقابت‌های پاورلیفتینگ قهرمانی جهان در شهر اولاندوی آمریکا برگزار شده بودند که با قهرمانی کانادا و نایب قهرمانی آمریکا پایان یافت. و اینکه با برگزاری آخرین دیدارهای مرحله گروهی رقابت‌های مقدماتی جام جهانی در قاره اروپا، چهره‌های تیم‌های صعودکننده به جام جهانی 2014 میلادی در برزیل مشخص شد. بلژیم، ایتالیا، آلمان، هلند، سوئیس، روسیه، بوسنیا، انگلستان و اسپانیا به صورت مستقیم رئیس جام جهانی شدند. اما قرعه‌کشی رقابت‌های پلی‌آف دوشنبه هفته آینده در مقر فیفا در زوریخ سوئیس برگزار می‌شود و 8 تیم صعودکننده به دور پلی‌آف عریفانشان را خواهند شناخت. تیم‌های کرواسیا، یونان، پرتغال، اوکراین، آیسلند، رومانیا، سویدن و فرانسه تیم‌هایند که در مرحله پلی‌آف قرار گرفتند.
چگونگی یوای فردا از همکار. فردا کابل نیمه آفتابی، بلندترین درجه حرارت 23، پایین‌ترین 7. مزار شریف آفتابی، بلندترین درجه حرارت 25، پایین‌ترین 14. کندهار آفتابی، بلندترین درجه حرارت 28، پایین‌ترین 11. جلال آباد نیمه آفتابی، بلندترین درجه حرارت 33، پایین‌ترین 19. و سرانجام شهر هرات آفتابی، بلندترین درجه حرارت 27، پایین‌ترین 9. با استفاده از فرصت، عید به همه مبارک. خدا نگهدار.